سلام و عرض احترام خدمت همه شما دوستان و همراهان. رفقا اینجا کانال رازه، منم فراز هستم، خوشحال و خرسند و همین لحظه که میکروفون رو روشن کردم پر انرژی اومدم سراغه. چرا میگم همین الان؟ قبلش امروز روز پرترافیکی داشتم، پر مشغله بود. در طی روز ناامیدی اومد سراغم، چند تا فکر اومد سراغم که چرا شرایط خیلی بهتر نمیشه، چرا مثلا شروع کردم شرایط بعضی موقع توی همه کارها، شغلها، حرفه‌ها، تخصصها، فعالیتها روزهایی هستش که خسته کننده است، روزهایی هست که اصلا باب میلت نیست. برای منم امروز اینجوری بود. فکر اومد سراغم که اصلا اینو بذارش کنار، اصلا انجامش نده، ول کن، مگه چقدر حالا سود داره که تو میخوای این کارو بکنی. راستشو بهت بگم این فکر یه بخش زیادی از امروز منو به خودش اختصاص داد. سهم زیادی از تایمم درگیر این فکر بود و انرژی زیادی ازم گرفت. ولی الان که دارم با تو صحبت میکنم میبینم که چقدر ناشکرم. الان که میکروفون رو روشن کردم میبینم که چقدر ناسپاسم. شرایط کاری که امروز دارم، بیزینسی که دارم، شغلی که دارم، شکلی که نسبت بهش رزق و روزی میاد توی زندگیم، باور کن آرزوی 2-3 سال پیش من بود و من امروز فقط به خاطر این که مثلا بابت یک موضوع 20 دقیقه بیشتر وقت گذاشتم اومدم ناسپاسی کردم که اصلا ولش کن، اصلا چه فایده ای داره این کار. و این مثال اول این که انقدر شما به من نزدیک هستین، انقدر این چنل فضای صمیمی باسه من داره که من بخوام بیرو درواسی بهت این مسائل رو بگم و هدف اصلیم اینه که بدونی من راوی هستم، من نه کارشناسم، نه روانشناسم، نه اصلا قصد نصیحت کردن کسی رو دارم اینجا. چرا؟ چون اگه همچین قصدی داشتم که نمیام اینجا بهت بگم خودم درگیره چه نقص هایی هستم، چه نواقصی در من وجود داره. منی که هر روز صحبت از شکرگزاری و سپاسگزاری میکنم، خودم درگیر ناسپاسی هستم. پس بدون که من فقط یک راویم، پیامی رو که به صورت روزانه داشتم دریافت میکردم و چند سبایی هستش که با تو رفیق به اشتراک میذارم. زیاده گویی نمی کنم بابت حضورت. همین که من میتونم این درد و دل خودم رو با زبون بیان کنم و با گوش خودم بشنوم، از تو ممنونم. میریم سراغ پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. یعنی این که چی؟ تمرکز کنی، تخیل کنی، تجسم کنی، تصور کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروزمون. خواب آن نرگس فتان تو بی چیزی نیست، تاب آن زلف پریشان تو بی چیزی نیست. از لبت شیر روان بود که من می گفتم، این شکر گرد نمکدان تو بی چیزی نیست. جان درازی تو بادا که یقین می دانم، در کمان ناوک مژگان تو بی چیزی نیست. مبتلایی به غم محنت و اندوه فراق، ای دل این ناله و افغان تو بی چیزی نیست. دوش باد از سر کویش به گلستان بگذشت، ای گل این چاک گریبان تو بی چیزی نیست.
درد عشق ارچه دل از خلق نهان می دارد. حافظ این دیده گریان تو بی چیزی نیست. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 7 بیتی از لسان غیب حافظ شیرازی. حافظ توی این غزل میگه که فتان بودن نرگس چشمان یار و تاب زلف پریشونش بدون هدف نیست و هر چیزی در این دنیا که وجود داره دلیلی برای آفرینشش هست و اگر چیزی رو ما احساس میکنیم بیهوده است هیچ ایرادی نداره. ما اینجوری فکر میکنیم، اصلا مهم نیستش که ما چی فکر میکنیم. میگه حتی غم و رنجی که انسان میکشه بدون حکمت نیست. چقدر این مناسبت داره ای خدا با این صحبتی که من اول این ویدیو کردم. خودم شگفت زده شدم. پیام میگه که هر اتفاقی که رقم میخوره، اگر درد درش هست، اگر ناخوشی هست، اگر حتی از دست دادن عزیزی هست، این حکمت زندگیه، این چرخ زمان است و باید توی اون لحظه بدونیم که گذراست. و یه نکته دیگه هم بگم، ما خیلی نمیتونیم همیشه حال افکار خودمون رو خوب نگه داریم، چون بسته به یک شرایطیه، یک سری فاکتورها در طی روز و در زندگی ما پیش میاد که از دست ما خارجه. به عنوان مثلا ممکنه ماشین نداشته باشی، گوشه خیابون منتظر تاکسی باشی، داره بارون شدید میاد، آب جمع شده، یه ماشینی رد میشه آب میپاشه رو تو، سر تا پات خیس میشه. مگه میشه تو اون لحظه به یارو بگی که مثلا خواهر من، برادر من، خوب فکر کن، پر انرژی باش، زندگی عالی؟ نمیشه عزیز من. یا مثلا اینه که دیگه همه تجربهشو داشتیم، مثلا موقعی که دندون درد داری، مگه میتونی اون موقع همه چی خوب باشه؟ دندون درد داره میزنه به مغز درد و تو داری به خودت میپیچی. مگه توی همچین شرایطی میتونیم به یه طرف بگیم که حالا خدا رو شکر کن که مثلا 4 ستون دیگه بدنت سالمه؟ نمیشه قربون شکلت برم. ولی یه چیزی میشه، اینکه وقتی از اون شرایط رها شدیم، اون دندون درد تسکین پیدا کرد، بتونیم یه نگاهی بندازیم و یه لبخندی بزنیم به اون حال بدی اون لحظه. مثالش همین شرایط امروز من میشه که صبح درگیری و ترافیک، شلوغی، به خاطر یه کار مجبور شدم چند بار برم و یه خیلی ساده بود، نه موضوع غیر مترقبه‌ای پیش اومده بود، نه کسی توی انجام مسئولیتش بی عهدی کرده بود، نه، فقط شرایط امروز اینجوری شده بود واسه من. شاید اون لحظه نمیتونستم خوب فکر کنم، مسئول پریشون احوالی افکارم اون لحظه نبودم، ولی مسئول رفتارم که بودم. چرا اینو میگم؟ چون رفتار بدی ازم سر نزد، مسلط بودم. حالا شاید تراکنشات ذهنی من زیاد بود ولی خللی در رفتار من ایجاد نکرد. و اینو میخواستم بگم، ممکنه که دوچار دندون درد بشی، شرایط خیلی بد باشه، ولی بعدش خیلی کوتاه که ازش میگذره یه لبخندی بزنی و مچ خودتو بگیری که مثلا اونجا من داشتم زیاده روی میکردم. این یعنی این که امروز قراره که من بهتر فکر کنم، امروز قراره که به یک نسخه بهتر از دیروز خودم تبدیل بشم. و در ادامه ببینیم حافظ چی داره بهمون میگه. میگه راز دلت بر هیچ کس پوشیده نیست. موانع توی زندگیت زیاده و حتی شاید شکستم خورده باشی، ولی توی این مقطع زمانی شکست برای تو باید سکویی باشه برای امیدواری.
بازی زندگی مثل بازی فوتباله، یک اومدن و خروجی ما توی زندگی داریم، یه ورود و یک خروج داریم که همون تولد و درگذشت میشه. شاید گل بخوری ولی فرصت گل زدن هم داری. شاید اون خاطره گل خوردن توی پس ذهنت بمونه ولی تو فرصت پیروز شدن هم داری. و چرخ زمونه و بازی گردون اینجوری که شاید یک بار زمین بخوری ولی باز هم فرصت ایستادن و ادامه دادن هست. فقط این که اگر داری بازی رو انجام میدی باید قوانینش رو هم بدونی. یکی از اون قانونهای عظیم و بزرگ توی زندگی اینه که مواظب باش ظواهر تو رو به خودش مشغول نکنه. من خودم بعضی موقع به خدا درگیرش میشم، دلم نمیخواد خیلی تو اینستاگرام بچرخم، بابت بیزینسم کارم مجبورم گوشی تو دستم باشه و جواب مشتریم و ارباب رجوع بخوام توی فضای مجازی بدم یا به سایتم که سر میزنم یه سری آمار کلی رو بعد برای سایتم با گوشیم چک کنم و یه دفعه میبینم مثلا نمیدونم چرا تو اینستاگرامم یه دفعه به خودم میام میبینم مثلا 10 دقیقه یه رو دارم تو اینستاگرام میچرخم بی دلیل. 2 پیج کاری هم دارم و این خیلی منو مشغول میکنه. اینو دارم اول به خودم میگم. حالا میگه مواظب باش که ظواهر تو رو به خودش مشغول نکنه. ببین یه رب نیستش که مثلا من فراز میرم تو اینستاگرام میچرخم، یه ویدیو میبینی، یه سکانسی رو میبینی، یه چیزی میبینی تو رو با خودش میبره. میدونی مثلا اونو صبح دیدی ولی تا آخر شب ذهن درگیر مثلا اون خونه هست که مثلا داشت تبلیغش رو میکرد یا مثلا اون سفر دور دنیا مثلا با کشتی کروز. بعد ذهنه نمیگه چه ویدیوی قشنگی چه کشتی قشنگی، بعد میگه که فراز تو چقدر مثلا زندگیت بیارزشه که نمیتونی یه همچین سفری رو مثلا تجربه کنی. میدونی؟ یا مثلا تو چقدر باید پول در بیاری که مثلا این خونه رو مثلا تو فلان نقطه دنیا بتونی صاحبش بشی. بعد این یه دونه سوال نیستش که با خودش یک سلسله سوال میاره واسط. بعد تهش به این نقطه میرسه مثلا من کجا دنیا اومدم، من چرا تو این خانواده شکل گرفتم، من چرا رشته تحصیلیم این بوده، چرا اون کار رو انجام ندادم. بعد به خودت میای میبینی که یک تایمی رو اختصاص دادی، یه پا رو گذاشتی توی آینده، فکر و خیالو بردی توی گذشته و اصلا تو لحظه نتونستی لذت ببری. و چقدر خوبه که الان من دارم با تو اینو در میون میذارم، چون حس میکنم دارم توی لحظه زندگی میکنم. پس چقدر خوبه که ناشکر نباشیم، امید رو از دست ندیم و بدونیم که حتما صلاح هست که روزگار الان اینجوری سپری بشه. چرا؟ چون زندگی فراز و نشیب داره. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم فارغ از نیتی که داشتی تلنگری بهت زده باشه این پیام برای یک زندگی بهتر. امیدوارم که حضور خدا توی زندگیت پررنگ باشه و با ارزش‌ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی. اگر چنل رو سابسکرایب نکردی که خواهش میکنم همین الان چنل رو سابسکرایب کن و کامنت بذار واسم. کامنت های شما در طی روز موقعی که میخونمشون بهم انرژی میده و سعی میکنم همون لحظه پاسخ بدم و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم. اگرم انتقادی پیشنهادی داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته ذهنتو مشغول کرده بود میتونی با ایدی تلگرام یا اینستاگرام که توی توضیحات همین ویدیو هست میتونی با من در ارتباط باشی. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این
حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. رفیق، تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.